سرخط مهمترین خبرها. گشایش نمایشگاه محصولات ازبکستان همزمان با سفر یک هیئت بلندپایه این کشور به کابل. گسترش تجارت میان دو کشور هدف اصلی برپایی نمایشگاه و سفر هیئت ازبکستانی به کابل است. امید لرو چه در افغانستان پر محمولو بنده در ترانزیتی پیس پا اره بیا دل تجدید نظر وشی. و بیم و نگرانی صدها هزار مهاجر افغان از سرنوشت مبهمشان در پاکستان. عفو بین الملل بار دیگر از دولت پاکستان خواست تصمیم اخراج اجباری افغانها را لغو کند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بینندگان عزیز، من سید رضا مبارز هستم. شما را دعوت میکنم به بسته خبرین ساعت از تلویزیون تمدن. یک هیئت 45 نفری بر رهبری معاون نخست وزیر ازبکستان صبح امروز وارد کابل شد و با سران حکومت دیدار و گفتگو کردند. ملا برادر معاون اقتصادی نخست وزیر در دیدار با این هیئت بر کاهش تعرفه ترانزیتی از مسیرهای ترانزیتی ازبکستان به کشورهای آسیای مرکزی تأکید کرد. معاون نخست وزیر ازبکستان نیز گفته که کشورش آماده همکاری در بخش راه آهن، مدیریت آب، توسعه زراعت و استخراج فنی معدن است. محمد اسلام بهنوش گزارش می‌دهد. سفر هیئت 45 نفری ازبکستان به کابل به هدف گسترش تجارت میان کابل و تاشکند. جمشید خاجایوف معاون نخست وزیر ازبکستان که رهبری این هیئت را به عهده دارد با ملا برادر دیدار و روی موضوعات مختلف بحث و گفتگو کردند، از گسترش تجارت و ترانزیت تا استخراج فنی معادن و مدیریت آب و راه آهن. ملا برادر در دیدار با هیئت ازبکستانی گفته است سیاست خارجی افغانستان اقتصاد محور است و افغانستان می‌خواهد نقش کمکی را در ترانزیت منطقه بازی کند. او گفته افغانستان از مسیرهای ترانزیتی ازبکستان بیشترین استفاده را برای تجارت و ترانزیت با کشورهای آسیای مرکزی دارد که تعرفه ترانزیتی آن نسبت به دیگر مسیرهای ترانزیتی بلند است و کابل خواهان کاهشان است. چه افغانستان در ازبکستان پر ترانزیتی مالونو هیچ دول ترانزیتی پیس ندی وضع کری. تاش پوهیری چه در افغانستان خلق له پاکر سره مخ دی او د خوړو ډیره برخه یې غنم تشکیلوي. امید لرو چې د افغانستان پر محمولو باندې د ترانزیتي پیس په اړه بیا ځل تجدید نظر وشي. معاون نخست وزیر ازبکستان هم در این دیدار گفته کشورش آماده همکاری با افغانستان در بخش‌های راه آهن، ترانزیت، مدیریت آب و استخراج فنی معادین است و تاشکند سهولت‌های برای بازرگانان و رانندگان افغان فراهم کرده. هیئت ازبکستانی پس از دیدار با ملا برادر نمایشگاهی از محصولات و تولیدات این کشور را در کابل افتتاح کرد. جمشید خاجایوف اینجا گفت افغانستان همسایه خوب ازبکستان در بخش تجارت است. السلام علیکم. افغانستان دیگه تنچلی. افغانستان هرچه بیشتر رشد کند و توسعه پیدا کند به همان اندازه ازبکستان هم رشد پیدا می کند. البته صلح و ثبات در افغانستان، صلح و ثبات در منطقه و ازبکستان می باشد. سرپرست وزارت صنعت و تجارت در این نشست خطاب به هیئت ازبکستانی گفت زمینه سرمایه گذاری در افغانستان فراهم است و سرمایه گذاران ازبکستانی خواست در افغانستان سرمایه گذاری کنند، از جمله در بخش معادن. حق اولیت میدیم که شرکت های بزرگ ازبکستان بیان در افغانستان سرمایه گذاری بکنند. به همه دوستان معلوم است که شرکت های سکتور خصوصی افغانستان مقدار بسیار زیادی در ازبکستان الحمدلله سرمایه گذاری کردند. ما میخواهیم که سرمایه گذاری دو جانبه باشه، با امید خدا تعاملات دو جانبه باشه، تجارت دو جانبه باید باشه. پیش از او در افغانستان امنیت نبود، کرپشن بود و کشتی کوکنار بود. فعلا عرصه پدیده از افغانستان محو شده، افغانستان بستر کامل برای سرمایه گذاری است. با این حال کابل امیدوار است که با رفت آمد های هیئت های بلند پایه کابل تاشکند در کنار گسترش روابط دو جانبه تجارت و ترانزیت بین دو کشور هم توسعه یابد. وزارت صنعت و تجارت هم انتظار دارد میزان معاملات تجاری بین افغانستان و ازبکستان به 3 میلیارد دلار برسد.
مسئولان مراکز تجاری ایران و افغانستان از توسعه روابط تجاری بین دو کشور خبر می‌دهند. این روابط بیشتر در بخش‌های تجارتی، زراعت و مالداری و انتقال دانش فنی و برگزاری نمایشگاه‌ها بین دو کشور می‌باشد. مسئولان وزارت صنعت و تجارت می‌گویند تنها در 4 ماه اول سال جاری به ارزش بیش از 500 میلیون دلار تجارت صورت گرفته است. به باور آگاهان، توسعه روابط تجاری سبب کنترل نرخ‌ها و ایجاد شغل در افغانستان می‌گردد. جزئیات بیشتر در گزارش داوود ناظری. تلاش ها برای توسعه تجارت بین ایران و افغانستان به خصوص در حوزه انتقال دانش فنی، مسئولان مراکز تجاری ایران و افغانستان از تفاهم نامه های تازه در بخش توسعه زراعت و مالداری، کاشت گیاهان دارویی، اشتغال زایی و انتقال دانش فنی در افغانستان خبر می دهند. افغانستان هم الحمدلله وفور نعمته. در حوزه معادن می تونیم طرح‌های مکمل پایدار ایجاد کنیم و در ایجاد بعضی از کارخانجات بزرگ میتونیم زیرساخت‌های خوبی رو بیاریم. تلاش میکنیم که انشالله بین ایران و افغانستان حداقل چیزی در ید ماست و میتونیم فعالیت کنیم بین مراکز تجاری، سهولت زیادی از بحث حمل و نقل، صرافی. از هر نگاه، از نگاه فرش، از نگاه مواجهات، از نگاه هر چیزی که از کشور دوست ما ایران بیشتر است و بیشتر تجارت ما، چون دیگه کشورهای قویزی برای کشور افغانستان نداشتن و ایران هیچ وقت ویزی خود را بند نکردن و هیچ وقت سرحد خود را بسته نکردن و همیشه توانستن که با مردم افغانستان از روی زمین صادرات را واردات کنند. بازرگانان ایرانی نیز در حوزه های مختلف از جمله تجارت فولاد، معدن، سمنت، آرد، نفت و گاز و مواد غذایی علاقمند سرمایه گذاری و انتقال دانش تجاری در افغانستان هستند. با گفته آنان، با توسعه و گسترش روابط تجاری هزاران شغل برای مردم در افغانستان ایجاد می شود. صنایع فولاد، صنایع سیمان، صنایع غذایی، صنایع خوراکی دام طیور، صنایع آرد، صنایع نفت و گاز، پتروشیمی و تو حوزه‌های مختلف میتونیم همکاری‌های خیلی مفیدی داشته باشیم. مسئولان وزارت صنعت و تجارت کشور نیز از توسعه روابط تجاری بین افغانستان و ایران در سال جاری خبر می‌دهند. تا سطح بیشتر از 500 میلیون دلار تنها در 4 ماه سال جاری. اقلام صادراتی افغانستان به ایران بیشتر شامل میوه خشک، کشمش، پخته، دانه کنجد، زیره و محصولات معدن می‌گردد. تجارت افغانستان با جمهوری اسلامی ایران طی 4 ماه نخست سال جاری به ارزش 512 میلیون دلار است که حدوداً 6 میلیون دلار آن صادرات و 506 میلیون دلار آن واردات است. با کل همسایه‌ها ما می‌خواهیم که روابط خوب داشته باشیم، نه تنها با ایران، با پاکستان، با ازبکستان، در مجموع همسایه افغانستان هم ما می‌خواهیم روابط خوب داشته باشیم، روابط حسنه داشته باشیم و با یقین روابط خوب افغانستان با همسایه‌هاش نه تنها به نفع افغانستان است، بلکه به نفع همسایه‌ها هم تمام میشه. گسترش روابط تجاری بین ایران و افغانستان خوشبینی های را برای آگاهان اقتصادی به وجود آورده است. از جمله کنترل نرخ ها، تحکیم روابط دوستی و ایجاد شغل در افغانستان. همچنان در کنار توسعه روابط تجاری بر تبادل آموزش های فنی و حرفوی و انتقال دانش به کارمندان در افغانستان نیز تلاش ها جریان دارد. در حال حاضر مهمترین واردات افغانستان از ایران شامل گاز طبیعی، تل، سمند، کودهای کیمیاوی و سیب می شود. اداره حفاظت از محیط زیست ولایت بامیان طی یک نشست پیامدهای منفی تغییرات اقلیمی را مورد بحث و بررسی قرار داد. فعالین محیط زیست در این نشست مناطق مرکزی را نقاط تاثیرپذیر کشور از ناحیه تغییرات اقلیمی قلمداد کردند و از پیامدهای مخرب این پدیده در سالهای آینده هشدار داد. نشستی به هدف بررسی چالش‌های محیط زیستی، نشستی که در آن آگاهان امور محیط زیست ولایت بامیان را از جمله مناطق آسیب پذیر از ناحیه تغییرات اقلیمی عنوان نموده و از تأثیرات مخرب آن در سالهای آینده هشدار دادند. سالها یخچال‌های طبیعی به شدت صدمه دیده و کاهش یافته، سطح ذخیره آب‌های زیرزمینی یا دچار آلودگی شده یا خیلی کاهش یافته است. مناطق مرکزی
این ساحات بلند افغانستان میتونه بیشتر آسیب پذیر باشد در برابر موارد و مشکلات های محیط زیستی. مسئول دفتر یوناما در بامیان نیز گفت تغییرات اقلیمی تأثیر مستقیم روی امنیت جهانی دارد و دادخواهی های یوناما در این زمینه جریان دارد. دفتر یوناما در این زمینه با کشورهای تمویل کننده مثل اداره بانک جهانی و دیگر کشورها در تماس است. در این زمینه ما همیشه دادخواهی و لابیگری می کنیم. مسئولان اداره ملی محیط زیست نیز گفتند پس از تغییر نظام، کشورهای تمویل کننده پروژه هایی را که قرار بود در زمینه تغییرات اقلیمی تطبیق کنند، به حالت تعلیق انداخته که تعداد آن به 32 پروژه می رسد. توقع ما از سازمان های ملل متحد است که موضوعات تغییر اقلیم و محیط زیستی را سیاسی نسازند و در این قسمت افغانستان همکاری بکنند. چون اشتراک کنندگان این نشست گفتند خشکسالی های پی هم، نابودی پوشش گیاهی کوها، آب شدن یخچال های کوه بابا، باران های بی‌موقع، سرازیر شدن سیلاب و گرم شدن هوا از مواردی است که طی چند سال اخیر در بامیان قابل لمس بوده است. و اینک بیننده چند خبره کوتاه باشید. سازمان عفو بین الملل نامه سرگشاده ای را به انوارالحق کاکر نخست وزیر موقت پاکستان فرستاده و از او خواسته تصمیم اخراج اجباری افغان ها را لغو کند. در این نامه تأکید شده این تصمیم حکومت پاکستان مهاجران افغان را در فصل سخت زمستان با خطر بی‌خانمانی، از دست دادن معیشت و عدم دسترسی به خدمات اولیه مواجه می کند. این سازمان همچنین تأکید کرده که سرکوب و آزار و اذیت مهاجران در پاکستان باید متوقف شود. کمیساریای عالی سازمان ملل در امور پناهندگان افغانستان را یکی از کشورهای با نرخ بالای مرگ و میر مادران و کودکان در جهان اعلام کرد. این نهاد امروز یکشنبه گفته در سال 2020 میلادی روزانه حدود 20 زن در افغانستان هنگام زایمان یا در حالت بارداری جان می‌دادند. با این حال سازمان ملل تاکید کرده که برای مقابله با مرگ و میر مادران و کودکان در یک برنامه دو ساله قابله‌های را برای مناطق دوردست افغانستان آموزش می دهند. در پی وقوع یک حادثه ترافیکی صبح امروز در شاهراه کابل قندهار دو نفر جان باخته و 17 تن دیگر زخمی شدند. در همین حال در یک رویداد ترافیکی در ولسوالی آب کمری ولایت بادغیس نیز 6 تن جان باخته و 2 تن دیگر زخمی شدند. در ولایت قندوز نیز بر اثر آتش سوزی در یک سرای چوب فروشی ده ها دکان تامه حریق و بخش های از یک بانک و یک کلینیک آتش گرفته و زیان های هنگفت مالی بر جای گذاشته است. بانک مرکزی اعلام کرده که قرار است بانکنوت‌های جدید 500 و 1000 افغانی را به بازار تزریق و جایگزین پول‌های مندرج شده قرار دهد. سخنگوی این بانک همچنین گفته روند توزیع بانکنوت‌های 10 تا 100 افغانی که قبلاً آغاز شده بود نیز جریان دارد. این در حالی است که کسب‌وکاران و مردم از افزایش و مشکلات به بار آمده از پول‌های فرسوده داد و ستدها شکایت دارند. 400, 500. گردش بانکنوت های کهنه در بازارهای کشور به ویژه در کابل، شهری که شهروندانش هنوز با این موزل دست و پنجه نرم می کنند. با وجودی که سال گذشته میلیاردها افغانی بانکنوت جدید چاپ و وارد کشور شد. پس از توزیع بانکنوت های 10، 20، 50 و 100 افغانی که قبلا آغاز شده بود، حالا بانکنوت های جدید 500 و 1000 افغانی نیز از سوی بانک مرکزی به بازارهای کشور تزریق و جایگزین پولهای مندرس و فرسوده خواهد شد. سخنگوی این بانک اعلام کرده مردم می توانند با مراجعه به بانک های تجارتی پولهای مندرسشان را با بانکنوت های جدید تعویض کنند. دادید امکانات و برابر دو سره د افغانستان بانک پریکړه وکړه چې و سوداګریزو راکړو ورکړو کې یا د درنو هوادوالو د ستونزو د حل په موخه بازار ته د زرګون او 1500 ګون نوی بانکنوټونه وړاندې کړي. این طرف مردم و کسبکاران اما هنوز هم از افزایش روز افزون بانکنوت های فرسوده نگرانند.
به گفته آنان بانکنوت های جدید در بازارها به چشم نمی خورد و داد و ستدشان با چالش جدی روبرو است. پولای کنه بسیار ما را در عذاب ساخته، چون کسایی که مشتری های ما می آید باز جاش که فکر که 500 می آره پس ما مایده پولشان را میتم صحیح نمی گیره پیسه کنه را. دیگر غیر از او در عمده فروش هم که پیسه را می بریم پیسه کنه را از ما صحیح نمی گیره. خیلی در مشکل هستیم حالا. در میار دکان که میریم بداریم این همه چلا و نمه چلا از هزار پر لاخل بدار صد رو پر یک و نیم صد رو پر ما ناق بدار ناق بخین آچل میشه. بازار در یک جایی می چلانیم بازار می توید. چرا مشکل هستیم واقعا از دولت ما خواهش میکنیم که پیسه های نوی بدار درست بده مردم که استفاده صحیح کنن و طریق ترتیبی استفاده کردن هم باید بگه مردم که باید چی رقم استفاده کنن. از دید آگاهان امور شیوه بانک مرکزی جهت تزریق پولهای جدید باید معیاری بوده و در اسرع وقت صورت گیرد تا بازار آسیب ندیده و خالیگاه پولهای مندرس جمع آوری شده توسط اسعار خارجی پر نگردد، مسئله‌ای که از رکود بازار و کاهش ارزش پول جلوگیری خواهد کرد. چاپ شدن پولهای جدید یک حرکت مؤثر و دارای مزیت اقتصادی است و همزمان با جمع شدن پولهای مندرس شده باید پول جدید با بازار عرضه شود تا خالیگاهی که ایجاد میشه توسط اسعار خارجی پر نشه و بتانیم که در اقصان قاطع مملکت پول افغانی در تعاملات و داد و ستد مورد استفاده قرار بگیره. با این حال بانک مرکزی گفته اقداماتشان جهت جمع آوری پولهای مندرس در سراسر کشور جریان داشته و پول افغانی نیز در برابر اسعار خارجی از ارزش بالایی برخوردار است. به گونه‌ای که یک دلار آمریکایی در بازار امروز کابل به 74 افغانی مبادله شد. ریاست آب‌های ایستاده ولایت غزنی با همکاری شماری از مؤسسات بین‌المللی روند بازسازی و ترمیم بندهای آبگردان را آغاز کرد. مسئولان این نهاد با اشاره به اهمیت بندهای آبگردان برای تغذیه آب‌های زیرزمینی و توسعه زراعت گفتند تمامی بندهایی که از اثر جنگ یا حوادث طبیعی آسیب دیده‌اند دوباره بازسازی خواهند شد. کشاورزان نیز با اشاره بر اهمیت این بندها از اقدامات برای بازسازی آنها استقبال می کنند. افتتاح و آغاز به کار بازسازی بندهای آبگردان در اینجا شهری غزنی، اقدامی که شروع آن از بازسازی و بزرگ ساختن کاسه بندی دهنه شیر در مربوطات منطقه روضه سلطان محمود غزنوی به ارزش 1 میلیون افغانی آغاز شد. بندی که گفته شده ظرفیت ذخیره سازی 1.5 میلیون متر مکعب آب را دارد. دندکی دی و بود سطح پساتلو که دیر خرول داری او مادر توی ایسی دی دغا بند دی و بود ظرفیت تقریبا 1.5 میلیون متر مکعب ده. نو دی دغا کار پکولو سرا سی دغا کم وست ترمیمی وسی انشالله دی دغا ظرفیت به نورم زیاد سی. اصلی هدف دی بند دی تخریب سخه مخنیوی ده. ځکه په دې بند کې پرچاوه جوړیږي کله کله به د بند په کاسه کې اوبه ډیرېدلې نو د کاسې څخه د غیر مستقیم په غیر منظم شکل د شاوخوا ته اوبه بهیدلې سي دغه د بند د تخریب لپاره مناسب نه و. این اقدام با استقبال باشندگان غزنی مواجه شده. میگویند اعمار این بندها حدود 80-90% در رشد زراعت و بلند رفتن سطح آبی زیرزمینی در منطقهشان مؤثر بوده است. 40% کم بود یا منچه مواجه بود ولی که شده 90% فایده شده. چه آقا کامیاب شده، کاریز ها برحال شده، آبی زیاد شده. خود ما در آو داریم در کاریز یک بر دو کاریز ما زیاد شده. دیر اگر تدارید، مونگ دو کاریزو ندارم، پا یوی پونی آب مایان دی، یوی گرستان. پا دوال دونه گرد کرده دی که اتا اینجا او بو و شل اینجا زیادترم او بو دی. مسئولان ریاست آبهای ایستاده ولایت غزنی همچنان گفتند قصد دارند تمامی بندهای موجود در مرکز و ولسوالی‌های این ولایت را که به دلایل مختلف آسیب دیده‌اند بازسازی و در توسعه زراعت از آن استفاده شود. بند بهایی ده، باغچری ده، او بند زنخان ده چې هغه تر اوسه داسې رسوبات یو څه کې زیات شوي و الحمدلله د اوس د عمارت اسلامي په هغه باندې همکاري د موسساتو په همکاري باندې الحمدلله په هغه کې مې د رسوباتو لپاره طریقه جوړه شوې چې رسوبات ختم شي.
آگاهان اقتصادی نیز با تاکید بر بازسازی و ایجاد بندهای آبگردان میگویند توجه به ایجاد بندهای آب نقش مهمی در توسعه اقتصاد و رشد زراعت دارد. و حالا وضعیت آب و هوای فردا. کابل آفتابی 22.6، بامیان آفتابی 15.0، جلال آباد آفتابی 29.14، غزنی آفتابی 24، قندهار آفتابی 30.11. قندوز آفتابی 30.13، لشکرگاه آفتابی 31.12، مزار شریف آفتابی 30.16، نیلی آفتابی 21.5، هرات آفتابی 31.13. اسلام آباد آفتابی 29.17، تهران نیمه آفتابی 26.16، دبی آفتابی 33.27، دهلی نیمه آفتابی 32.20، از سرانجام مکه آفتابی 34.25. در اخیر نگاه دوباره به سرخط مهمترین خبرها. گشایش نمایشگاه محصولات ازبکستان همزمان با سفر یک هیئت بلندپایه این کشور به کابل. گسترش تجارت میان دو کشور هدف اصلی برپایی نمایشگاه و سفر هیئت ازبکستانی به کابل است. امید دارم که در افغانستان پر محمولو بنده در ترانزیتی پیست پا اره بیادل تجدید نظر بشه. و بیم و نگرانی صدها هزار مهاجر افغان از سرنوشت مبهمشان در پاکستان. عفو بین الملل بار دیگر از دولت پاکستان خواست تصمیم اخراج اجباری افغانها را لغو کند. به پایان بسته خبری این ساعت رسیدیم. شما می توانید بسته های خبری ما را در چینل یوتیوب تمدن نیز دنبال کنید. سپاسگزارم از توجه شما. بقیه شب خوش. خدا نگهدار.